به نام خدا، سلام میکنم به شما. من تها مجیدی ام. امروز دوم شهریور سال 98 به توی سینمای امروز خوش اومدید. موضوع امروز برنامه‌مون دفاع عامل وحدت، که توی توییتر متوجه میشید که هشتگ در مورد چی هست. حدیث نوشته که دشمن وقتی چشم به چشمت واسطه، بی عقلیه برگردی یقه همسنگرت رو بگیری. اینو بچهای جبهه رفته میفهمن. حالا توی این اوضاع و احوال، اوضاع احوال تحریم و تهدید آمریکا، بعضی یقه‌گیری‌های داخلی آدم رو یاد همون ماجرای شلیک به خودی میندازه. علی K.A. نوشته که اگه سر حجاب تفاوت نظر داریم، اگه یکی از ما در حقمون بد کرد، اگه اختلاف نظر سیاسی داریم، روی چشم هم جا داریم، در آغوش همدیگه از هم دفاع میکنیم و هر اختلافی رو با هم حل میکنیم. کفشندی نوشته دو قطبی بسازین، اما دو قطبی بین دشمن و خودی. دو قطبی ساختن در داخل که میشه همون تکثیر سلولی که کار سرطانه. سرطان اینطوری آدم رو میکشه که مدام سلولها رو تقسیم میکنه. بعضی ها هم توی سیاست مدام همه رو تقسیم میکنن تا از آب گلالود ماهی بگیرن. سید حسین عبدی نوشته مهمترین چیزی که وحدت رو از بین میبره منم منم کردن های مسئولان محترمه. اگر بچه های جبهه و جنگ این روحیه رو داشتن، الان باید زیر دست حزب بعث زندگی میکردیم. بابا ول کنید این حرفا رو که من خوبم اون بد. کار کنید یکم برای این ملت که از انقلابشون بر نگردن. سارا دختر بهار نوشته میبینید این روزها از اینکه اسرائیلی‌ها درگیر اختلاف شدن چه کیفی میکنیم. اونا هم وقتایی که ما با هم دعوا میکنیم همین حس رو دارن. حواسمون باشه. احسان عابدی نوشته وطن در ادبیات به مادر تشبیه شده. مام وطن. دفاع از وطن آنقدر غریزی و طبیعی و لازم است که هیچ شکی در انجامش نیست. اما این حرکت طبیعی و فطری نباید به این آفت خطرناک گرفتار شود. این آفت خطرناک بازی‌های سیاسی افراد و احزابی که میروند و میآیند. همیشه دفاع عامل وحدت و اتحاد بخش در جامعه است. امین نوشته باید همیشه از منافقها ترسید. اینها از هر دشمنی دشمنتر هستن. اینها همونایی هستن که توی جبهه خودی از پشت رزمنده ها رو میزدن. امروز ببینید توی جبهه خودی کی داره خودی ها رو هدف قرار میده. مطمئن باشید که منافق. جواد کریمی قدوسی نماینده مجلس نوشته دفاع یک فرهنگ جهانی است که در بین همه دولت‌ها و ملت‌ها یک امر ضروری محسوب می‌شود. دفاع مقدس یک قطعه درخشان از مقاومت ایران در تاریخ است که ملت با وحدت و اسواری مقابل رژیم بعث عراق و کشورهای مرتجع منطقه ایستادگی کردند و همه را شکست دادند. خب اینم توییت آخر. خیلی ممنون. تا برنامه بعد، خدا نگهدار.